نسل قبل نمیفهمیدن، ولی ما دیگه میفهمیم. این رایج‌ترین توهمیه که هر نسلی نسبت به نسل‌های قبل از خودش داره، چون از دور قضاوتشون می‌کنیم بدون اینکه درک واقعی از شرایط اونا داشته باشیم. و این زمانم گذشته، نتیجه تصمیم‌های اونا دیگه مشخص شده، برای همین قضاوت کردنشون هم دیگه راحته. گند زدین دیگه، مثلا ببین نتیجهشو. اما نتیجه خیلی از تصمیم‌ها و کارهای خودمون بعداً معلوم میشه. حرف اینه، درسته ما به خاطر پیشرفت تکنولوژی و ارتباطات و اطلاعات و اینها به صورت میانگین نسبت به نسل‌های قبل آدمای مطلع‌تری هستیم، آدمای باخبرتری هستیم، حتی باسوادتریم، اما لزوما آگاهتر نیستیم و چیزی که جلوی تکرار اشتباهات رو میگیره آگاهی بیشتره، نه اطلاعات بیشتر یا هر چیز دیگه‌ای. بله، ما دقیقاً همون اشتباهات نسل قبل رو احتمالش کم دوباره انجام بدیم. ما دقیقاً از همون زاویه‌ای که اونا فریب خوردن بعید دوباره فریب بخوریم، ولی اشتباهات جدید می‌کنیم، چه بسا بزرگتر. فریبای جدید می‌خوریم، چه بسا مهلک‌تر. دنیا همینجوری ثابت نموده که ما فقط رشد کنیم و تجربه تاریخیمون بالا بره. مسائل هم با ما تغییر می‌کنن، پیچیده‌تر میشن. فریب‌ها هم با ما تکامل پیدا می‌کنن، موذیانه‌تر میشن. و نسلی میتونه ادعا کنه از نسل قبلش فهیم‌تره، که خودآگاه‌تر باشه. یعنی چی؟ یعنی یاد گرفته باشه فکر کنه، خودشو بهتر بشناسه، به جای حفظ کردن جواب چند تا مسئله بیشتر که تغییر خاصی هم ایجاد نمی‌کنه، حل مسئله رو یاد گرفته باشه. عامل اشتباه و بدبختی حسادت، طمع، دروغ، درویی، ناشکری، ریاکاریه که نسل قبل داشتن، ما هم داریم، بیشتر نباشه کمتر نیست. عامل اصلی ظاهربینیه، تفکر سطحی و گله‌ای، تفکر سیاه و سفیده. نسل‌های قبل داشتن، ما هم داریم، بیشتر نباشه کمتر نیست. اصل ایناست، مغز داستان ایناست که تغییر خاصی نکرده. اینا باید بهتر شه که کیفیت زندگیمون بهتر شه، وگرنه این پوست عوض میشه و این توهم دانایی سینه به سینه منتقل میشه و نتیجهش تکرار پشت تکرار.